سلام و عرض ادب خدمت شما دوستان عزیز. امیدوار هستم جار و صحتمند و سر حال باشید. این کاربر ایرانی نوشته که شماها را به جاسوسی اسرائیل اخراج میکنن. اما کدام جاسوسی؟ کدام شهروند افغانستانی جاسوسی کرده؟ اما کدام شهروند ایران افغانستانی اینقدر اطلاع داره که فلانه فرمانده در فلانه طبقه میخوابه، در فلانه اتاق میخوابه؟ اما از دهن خودتون شنیدیم که در 18 اون طبقه زد فلانه فرمانده را شهید کردن، ترخور نبالا. اما اطلاع از قلب تهران، ضربه از قلب تهران خود جمهوری اسلامی انتقام از مهاجران افغان گرفت. اما شماهایی که این حرفا را میزنید اطلاع دقیق بگیرید، با سخن بگویید. الکی یک حرف که بالای مهاجران میزنید، این حرف غیر قانون و غیر